اگه نمیگه حقوق برابر، خب این چه جوری برابره که همه یه چیزای مرد یکیه، بعد همه چیزای زنم یکیه به علاوه مهریه. حق اصلی یه زنه. نه حق اصلی چرا حق اصلی یه زنه؟ مهریه. حق چیه زنه؟ چرا مهری حق اصلی زنه؟ یه عمرشو میخواد خب من مرد میخواد یه عمریشو گوش نه خب بهتر میشه برای اینکه پس خودش میتونه بر بیاد، ولی من از یه جایی بعد که سنش بگذره نمیتونه، یعنی بهش کار نمیدن جایی که بتونه از پس خودش بر بیاد. آقا این مشکل مرداست، این مشکل مردا نیست. مرد توانی رو بده که تو نمیتونی کار کنی دادت مهریه بده. خب دیگه اشتباه میکنه. من همیشه میگم اگه زندگی رو بدیم با اون زن، با ازش جدا شد خرج آینده اون زن ما داریم دوباره میدیم. چرا؟ ببین نصف مردای ایرانی نمیذارن. اولش میگن دختر مستقل کار میکنه میگه من روش عزیزی دارم. بعد که ازدواج کردیم اوکی نمیگم. بعد تا ازدواج میکنی میبینی نه دیگه لازم نکرده. فلان حالا اتفاقی کرده. فلان کرده من میخوشم نمیرفت. Canım benim çalışmana hiç ders olma. Dans ederim bütün gece ders olma. Kafamı yanıkken